اکنون در اوج افتخار می‌بینیم پیکان ثمره دسترنج کارگران ایرانی خیابان‌های مسکو را در می‌نوردد. پیکان اتومبیل زیبا و پرقدرت ایران در خیابان‌های مسکو هر جا که توقف می‌کرد مردم شوروی با اعجاب و تحسین استقبالش می‌کردند. روز 27 ماه می مطابق با 6 خرداد ماه 48 آقای نویکوف معاون نخست وزیر شوروی نمایشگاه صنعتی ایران را در استادیوم لنین مسکو افتتاح کردند. معاون نخست وزیر شوروی ضمن بازدید از اتوبوس‌های ایرانی صنعت پیشرفته ایران را ستودند. رنگ شفاف، طرح جالب، تودوزی زیبا و صندلی‌های راحت پیکان نظر آقای نویکوف و همراهان ایشان را آنچنان جلب کرد که مدتها به تماشای آن ایستادند. اکنون زمان آن است که به هموطنان کارگر خود افتخار کنیم.